طفلها پسران و دخترها، اختیار عادت خوب توسط فامیل ها، توجه هم به صحت هم تعلیم و شفقت، تغذیه و خوراک ها، نظافت هم به آنها. به نام یاد خدا با عرض سلام خدمت همه شما بیننده های عزیز رادیو تلویزیون ماه نو. امید که هرجا هستین جور و صحتمند باشین. شما بیننده برنامه به سوی روشنایی هستین و من عبدالله نیازی هستم. سرازیر شدن سیلاب های اخیر در سطح کشور و به خصوص در ولایت تخار در کنار به جا ماندن خسارات بزرگ مالی و جانی سبب آسیب رساندن به باشندگان محل سیلاب زده شده. باشندگانی که در اون محل زندگی میکردن و اکنون بیشترشان با مشکلات صحی ناشی از سرازیر شدن سیلاب ها دست و پنجه نرم میکنن. در این برنامه ما روی موضوعات مشکلات صحی سیلاب زدگان بحث میکنیم با دکتر فیض آقا حسین پور، متخصص داخلی عمومی. دکتر بسیار تشکر از اینکه وقت گذاشتین و در برنامه آمدین. من میخوایم سوال خود از اینجا آغاز کنم که سیلاب بغیر از بجا ماندن مشکلات اقتصادی دیگه در بخش صحی برای باشندگانی که در اون محل حضور دارن و زندگی میکنن چی مشکلات صحی را به بار میاره؟ سلام و عرض ادب دارم خدمت شما و خدمت همه همشهریان عزیز و هموطنان بزرگوار که مخاطبین این برنامه هستند و بسیار زیاد خوشحال هستم که از این تریبیون در خدمت همه شما بزرگواران قرار دارم. بسیار تشکر. بفرمایید روی موضوع سوال بیم دکتر صاحب که سیلاب در کنار مشکلات اقتصادی که بر جا میمونه برای سیلاب زدگان در بخش صحی چی مشکلات به اونا میرسونه؟ همونطوری که ما و شما میدانیم در همه نقاط دنیا یکی از مخربترین آفات طبیعی سیلاب ها هستند که در بخش های گوناگون زندگی انسان مشکلات بسیار زیادی را ایجاد میکنند و از این جمله مخصوصا سرزمین ما و شما همونطوری که از دید جغرافیایی و از دید اقلیمی در موقعیتی قرار دارد که در هر سال ما با مشکلات زیادی از این قبیل مشکلات سردچار هستیم. همونطوری که در سوالتون ذکر کردین مشکلات اقتصادی، مشکلات اجتماعی و مشکلات مالی زیادی را در همه امورات زندگی برای ما و شما سیلاب ها خلق میکنن و چون امی بحثی که امروز ما داریم بحثی صحی در مورد سیلاب هاست، ما خدمت شما به عرض برسانم که قسمت های زیادی از زندگی انسان هسته مخصوصا در بخش صحی که سیلاب ها میتونه بالای از او اثرات بسیار مخرب را داشته باشه که اگر به صورت مختصر ما او را خلاصه بسازم در دو بخش میشه خلاصه کرد. یکی مشکلاتی است که سیلاب ها میتونه از دید روانی بالای بشر ایجاد بکنه و یکی مشکلات سیستمیک و مشکلات بیولوژیکی هستند که سیلاب ها میتونه ما و شما را سردچار بسازه. بسیار تشکر دکتر صاحب. در جریان سرازیر شدن سیلاب ها کدام موارد صحی سبب آسیب رساندن به باشندگان محل میشه؟ ما اگر مسئله سیلاب ها را به 3 قسمت تقسیم بکنیم بسیار خوب میشه به این سوال راه حل پیدا کرد. یکی حالاتی است که قبل از حادثه سیلاب باید ما او را بخش بندی بکنیم. یکی حالاتی هستند که در جریان سیلاب صحت ما و شما را سردچار می سازه و یکی حالاتی است که ما بعد از اینکه سیلاب واقع می شود به صحت ما مضر می باشه، هم از دید روانی و هم از دید بیولوژیکی. خدمت شما به عرض برسانم که حتی قبل از اینکه سیلاب بیاید بعضی از حالاتی است، بعضی از تغییرات آب و هوایی هست که امروز بشر توانسته حتی 1 هفته قبل پیش بینی بکنه که در فلان منطقه در فلان وقت امکاناتی از این وجود داره که سیلاب واقع شود. اینال ما بعضی از حالاتی را داریم که مشخص به مسلک ما ارتباط میگیره، به بحث صحی ارتباط میگیره
و ما میتونیم در همین نقطه چی کارایی را باید بکنیم و چی حالاتی هست که قبل از اینکه سیلاب واقع شود به صحت ما مضر می باشه و ما باید آمادگیش داشته باشیم. یک تعداد حالات بسیار مشخص وجود داره، مثلا تغییرات آب و هوا. قبل از اینکه سیلاب بیاید از دید اقلیمی بعضی از تغییرات آب و هوایی واقع می شود که مشخص میتونیم بگیم که از دید صحی حالاتی را برای ما به وجود میاره، مثلا حساسیتایی به وجود میاد در نتیجه انتقال بعضی از ذرات مضره از مناطق دیگه که به توسط خاکباد به ما میرسه. این یکی از مشکلات صحی است که به ما مقابل میشه. یکی رعد و برق است که قبل از اینکه سیلاب بیاید مخصوصا در وطن ما و شما قبل از جاری شدن سیلاب ها رعد و برق واقع می شود که ما بعضی از واقعاتش همین امسال داشتیم که او را میگن رعد و برق گرفتگی، که یکی از مشکلات بسیار مهم و یکی از مشکلات بسیار صحی خطرناکی است که باید برای از او ما راه حل بسنجیم. و بعضی از حالات دیگه است، مثلا در نتیجه تغییرات آب و هوا امکاناتی ازی وجود داره که بعضی از منازل اگر یعنی به شکل درست اعمار نشده باشه باعث چپه شدنش میشه که ایرم مشکلاتی هسته که قبل از واقع شدن سیل ما باید مراعات بکنیم و بفهمیم که این مشکلات چه رقم راه حل برش باید سنجیده شود. در ادامه امی سوال جناب دکتر سیف، یک تعداد از هموطنان ما زمانی که سیلاب سرازیر میشه اونا به دریاها رجوع میکنن و ماهی میخواین بگیرن، هیچ خطرناک است برای جان اونا؟ همون طوری که پیشتر من برای شما ذکر کردم، سیلاب ما میتونیم یکی قبل از سیلاب، در جریان سیلاب و بعد از سیلاب به 3 حالت تقسیمش بکنیم. قبل از سیلاب بعضی از نکاتی بود که من به او اشاره کردم. از شروع سیلاب مخصوصا وقتی که سیلاب واقع میشه و سیلاب جریان پیدا میکنه، 2 مسئله بسیار مهم وجود داره که یکیش خودت بسیار دقیق یاد کردی که باعثی از این میشه برای انسان ها مشکلات خطرناکی را ایجاد بکنه. همین که گفتیم که به خاطر از این که ماهی بگیرن، 2 حالت وجود داره. یکی که در مسیر سیلاب قرار گرفتن از چند دید برای ما و شما مشکل داره. یکی که همین جریان آب میتونه هر کسی را که در مقابلش باشه، چی حیوانات باشه، چی انسان باشه و چی درخت و هر چیزی که بوده باشه، همراه خودش میبره. یکی از گپایی که همیشه باید احتیاط شود، مخصوصا برای کسایی این حرفی من مقابل است که همین مسئله رو جدی نمیگیرن و به خاطر از اینکه ماهی بگیرن و حتی به خاطر از اینکه بعضی از مواشی را وقتی که سیلاب با خودش حمل میکنه میبره، ما و شما همیشه کوشش میکنیم که وارا نجات بدیم و به خاطر از اینکه مواشی نجات پیدا کنه بسیاری وقت شده که بسیاری از عزیزای ما و شما جان خودشان از دست دادن. چون در مقابل سیلاب قرار گرفتن. این یکی از مشکلاتی است که خودت بسیار خوب به این نقطه اشاره کردی. و یک مسئله دیگه که تقریبا 1-2 واقعه شده خودی از امتخارم ما داشتیم، ایست که وقتی سیلاب میآید از نقاط بسیار دوردست میآید، از سرای کو میآید، از جاهایی میآید که دوجه مارها و خزندگان گوناگون که بسیار زیاد کشنده هستند، زهرشان فوق العاده کشنده است و او را با خودش میاره. ما اگر به خاطر ماهی گرفتن، اگر حتی بعضی از کسایی هم هستن که حتی به خاطر سیل و تماشا میروند سیل ببینن، اگر ما خود با نمو مقابل بکنیم با همون جریان اولی سیلاب، امکان داره که مار و خزنده بگزه و یکی از آفات بسیار خطرناک است که ما با اون مقابل هستیم و این مشکلات در جریان سیلاب واقع میشه. بله، بسیار تشکر دکتر سیب. جریان سیلاب بر ما موارد که لازم بود برای ما بیننده گفتین. بعد سیلاب کدام امراض بیشتر شیوع میکنه در مناطق سیلاب زده و بیشتر تهدید میکنه باشندگان محله؟ بسیار نقطه مهم همون رقمی که ما براتون ذکر کردم، مسئله بسیار مهم و مسئله‌ای که اکثریتی از اجتماع، اکثریتی از مناطقی را که سیلاب میزنه، مخصوصا همین شهر ما و شما
و همین ولایت ما و شما و ولایات همجوار ما و شما از همین نقطه هنوزم دچار بسیاری از مشکلات هستند که هنوز حل نشده و او حوادث و وقایایی است که بعد از سیلاب ما با او مقابل میشیم. ما در مورد چون مسلکی من است به شکل تخصصی در بعد اجتماعی و در بعد مالی مسلکی من است، اما از دید صحی اگر بخوایم به این حوادث بحث بکنم و بخوایم نظری خودم بدم است که بعد از سیلاب تقریبا 3 مشکلی بسیار عمده و اساسی وجود داره که صحت ما و شما را دچار مشکل میکنه. یکی غذاست، یکی آب است و یکی دندهای آبی است که بعد از سیلاب ایجاد میشه. اینال اگر ما سر زمین 3 مورد به شکل دقیق بحث کنیم تقریبا میتونیم یک طرحی بسیار جامعی هم برای دولت پیشنهاد بکنیم و هم میتونیم مشکلات محل خود ما را از طریق از اینمی طرحها برش راه حل پیشنهاد بکنیم. در مورد غذا وقتی که بخوایم بحث بکنیم، غذا را میشه از 2 قسمت سرش بحث کرد. یکی بعضی از غذاهایی هستن که همراه سیلاب میآید، مثلا ماهی، مثلا بعضی از مسائل دیگه که همراه خودش سیلاب میاره. بله. یکی غذاهایی هستن که در یک نقطه هستن و سیلاب او را با خودش منتن میسازه. یعنی هم غذاهایی را که سیلاب با خودش میاره و هم غذاهایی را که در محیط و منطقه ما و شما سیلاب او را منتن میسازه. برخورد ما با اینمی نوعی از غذا بسیار مهم است. یکی مسئله از این که بعضی از امراضی، بعضی از میکروبا مثل ویروس ها و باکتریا هستند که سیلاب همراه خودش از یک منطقه به منطقه دیگه او را انتقال میده و این سبب میشه که همین ویروس و باکتری و فنگس، مخصوصا فنگس ها بیاید و غذاهایی را که ما در محیط و منطقه من داشته میره منتن بسازه که بسیار جدی است و این بسیار مهم است که این مسئله را مراعات بکنیم و هر غذایی را که منتن با سیلاب شده او را پس دوباره دکتر صاحب اگر واضح تر بسازین این موضوع را، دقیقاً چه غذایی یعنی منتن شوه و نباید استفاده شوه؟ اگر یک مثال بتین برای بیننده چه غذاهایی وجود داره در صدرهای سیلاب که بعد سیلاب ای آلوده میشه؟ همین سیلاب ما اگه بخوایم شباهت بدم، از مشخص بخوایم شباهت بدم و دور باشه از محیط منطقی ما و شما که انشاءالله دیگه مقابل نشیم بهش، سیلاب شباهت به یک جنگ تمامی عیار داره. مثل که یک منطقه وقتی دچار جنگ میشه، بعد از جنگ تخریبات و خرابی های از او در هر جای میتونیم ببینیم و حتی سیلاب از جنگ کرده همون منطقه را یک حالت بسیار بیشتر ویران میکنه، ویرانیاش در هر جا میباشه. اینال غذاهایی را که مردم محیط و منطقه دارن خود طبیعی است که در یک ساحه جمع شده میباشه و وقتی که سیلاب میزنه، سیلاب میآید، تمام غذاهای همون ساحه منتن میباشه و بدبختانه اقتصاد مردم ما و شما در حد نیست که اونا بتونن غذای صحی را استفاده بکنن، باز اونمو غذایی که منتن است او را استفاده میکنن و اینمی خودش سبب میشه که برای ما و شما صحت ما دچار مشکل بسازه. مسئله دوم مسئله آب است. تقریبا در محیط منطقه ما و شما وقتی که سیلاب میاد، بسیاری کسایی که وقتی سیلاب همراهش خودش یک شخص میبره، همو آبی گندیده‌ای که سیلاب همراه خودش میاد یک مقدارش داخل سیستم هضمی بدن و سیستم تنفسی بدن میشه که فوق العاده خطرناک است، فوق العاده حاوی ویروس و باکتری میباشه که باعث امراض گوناگون میشه و از همه از یا مهمتر عواقبی 1 هفته بعد و 2 هفته بعد سیلاب است که او در بحث دندای آب میباشه. یعنی دندای سیلاب ایجاد میکنه که آب ایستاده میباشه و اینمی آب ایستاده
حتی یک کمکی پایانتر هم بخوایم بحث بکنم، بسیاری از کسا هستن که وقتی آب یک اندازه رسوباتش تهنشین میشوه، آب وقتی که اون رنگش از دست میته مردم از اون استفاده میکنن که خیلی یک مسئله پایین و پیش پا افتاده است که ما باید این گپ مراعات بکنیم. غیر از او همین دندای آب باعث ازی میشوه که بسیاری از پشه‌ها برای اون دوج و لانه‌گذاری کنن، تخم گذاری کنن که اینمی مسئله سبب میشه که باعث انتقال امراض شود. بسیار تشکر دکتر صاحب. بیاین در بخش از این که راه‌های حل وجود داره آیا برای جلوگیری از شیوع امراض در مناطق سیلاب زده چه راه‌های حل وجود داره تا اینکه باشنده های امو محل بتونن خودشان رو انجام بدن تا اینکه از شیوع امراض جلوگیری کنن؟ خدا شما رو خیر بده. سوالتون سوال بسیار دقیق و بجاست. قبل از اینکه ما این سوال جواب بدم، یک چند مسئله بسیار مسئله مهم و حیاتی است، مخصوصا در همین عصر که انشالله وقت شو سری از او باز یک برنامه دیگه داشته باشین که بسیار مهم است از دید زمانی و از دید وقت بسیار مهم است. ما وقتی که وقت میگم شاید براتون عجیب باشه که چرا کم وقت، یعنی ما به عید قربان نزدیک هستیم. بله. و همه ما و شما میریم طرف از اینکه قربانی بگیریم و قربانی ذبح بکنیم. بعضی از امراضی هستن که اگرچه ارتباط میتن با حیوانات ارتباطش میتن، اما یک ارتباط بسیار تخصصی و خاص داره امو مرض با سیلاب ها. مخصوصا نامش خیلی مشهور شده، همه میفهمن، تبی خونده، یعنی مریض کانگو در برای مردم بسیار عام است. و هر وقتی که ما تبی خونده و تبی هیموراژیک فیور یا کانگو فیور یاد میکنیم، ارتباط میره با مسئله حیوانات، ذبح حیوانات و امو پشه یا کنه‌ای که گاو میگزه و باعث انتقال امراض میشه و امو مرض به ما میشه. از این دید بحث شده، ولی یکی چه ربطی با سیلاب داره و من در اینجا یاد میکنم. گپ بسیار جالب و مهم است که ارتباط با سیلاب زدگی و دندای آب میباشه که همی پشه ها میتونن ویروسی کانگو را انتقال بدن و اونمو پشه ها که وقتی تخم گذاری میکنن ویروس اونمو پشه را منتن میسازن و او پشه حاوی ویروسی مرض کانگو میباشه که باز به ما و شما انتقال میده. یکی از مریضیایی که باعث انتقال میشه همین میباشه. این را اول به خاطر یاد کردم که اگرچه بسیار نادر است، به خاطر از یاد کردم که ما باید زیاد مراعات بکنیم. بعضی از امراض دیگه مخصوصا بعد از سیلاب زدگی برای ما و شما پیدا میشه، مثل اسهالات است، اسهالات ویروسی و باکتری، مریضیای عفونی مثل هپاتیت که میتونه از باعث سیلاب شیوع پیدا بکنه، امراض جلدی، مخصوصا امراض جلدی که در جریان سیلاب زدگی برای ما و شما پیدا میشه. این امراضی هستن که در جریان سیلاب ها میتونه انسان را سردچاپ. تشکر دکتر صاحب. بیننده های عزیز رادیو تلویزیون ماه نو، ما در این برنامه روی مشکلات و چالش هایی که سیلاب در بخش سی برای باشندگان محل به وجود میاره با دکتر صاحب بحث میکنیم. اکنون یک میان برنامه کوتاه داریم و دوباره برمیگردیم. از تماس نزدیک با افرادی که زکام و یا ریزش دارند خودداری نمایید. خوش آمدین بیننده های عزیز دوباره به برنامه. جناب دکتر صاحب، در رابطه با سوال قبلی من میخوایم یک موضوع از شما بپرسم که در کنار امراضی که مستقیم به انسان سرایت میکنه بعد سیلاب، آیا امراضی وجود داره که
ما اول میخوایم میره بگیم که سیلاب بیشتر در مناطق روستایی به وقوع میپیوند، درست؟ و مردمان روستایی بیشتر با مواشی سر و کار دارند. آیا امروز وجود داره که مال و حیوانات به او مصاب شود و بعد او به انسان سرایت کنه؟ بسیار خوب، بسیار خوب. ما براتون ذکر بکنم سبی که در جریانی بحثی قبلیمون داشتیم که آیا راه‌های حلی وجود داره که ما از بروزی امراضی که در نزد انسان‌ها سیلاب‌ها به وجود میاره، یعنی راه حلی هم هست که از جلوگیری شود. خب همین طبیعت سیل قسمی است که از طوری که در اول ذکر کردم یک آفت طبیعی است. یعنی نمیشه که ما حکومت مقصر بدانیم. یعنی آفتی است که هر سرزمین میتونه سردچار بسازه. اما بعضی از مسائلی هستن که ما میتونیم او را بعضی مسائل را پیش از وقوع سیل در نظر بگیریم تا از بروزی حوادث بیشتر در جریان سیلاب و بعد از سیلاب جلوگیری کنیم. مخصوصا یک مسئله صحت است که برنامه امروز شماست. من قبلا ذکر کردم که سه تا مسئله را باید در قبل از سیلاب، در جریان سیلاب و بعد از سیلاب در نظر بگیریم. سه تا مسئله بسیار مهم وجود داره. یکی مسئله غذاست، یکی مسئله آب است و یکی مسئله دنده آب است. پس به خاطر از اینکه مشکل غذا حل شود، یک قسمتی از این سوال شما مسئولیت دولت است. مسئولیت دولت به این نسبت میگم که در تامین غذا برای مناطق سیلاب زده باید همیشه امکانات داشته باشن و قبل از سیلاب در اونجا امکاناتش بسنجن. اگر ما در یک قرن دو قرن پیش زندگی میکردیم که یک هفته قبل از سیلاب پیش بینی نمیکردیم، باز در این حالت هیچ نوع مسئولیتی را نمیتونستیم به دولت مقابل بسازیم. اما این یک مسئله است که دولت باید در مناطقی که امکانات سیل وجود داره باید پیش بینی های خود داشته باشه. در اونجا باید غذاهای آماده شده باید گدام داشته باشه برای سیلاب زده برسه. بله، در حالاتی که امکانات سیل وجود داره، قبل از اینکه سیل در اون ساحت سر و زیر شود، باید امکانات غذایی را برای مردم منطقه تامین کرده باشه که در جریان سیلاب مردم از غذای منتن استفاده نکنن. و همین شکل آب یکی از مشکلاتی است که میتونه صحت ما و شما را سردچار بسازه. آب ما میتونیم تقریبا به دو شکل بسیار به شکل عادی مشکل حل بسازیم. یکی خو آبی آماده شده، آب معدنی وجود داره که میتونیم او را بیاریم به شکل گدام در یک جای ذخیره بسازیم در مناطق سیلاب زده که امکانات سیلاب وجود داره. و اگر این امکانات وجود نداشته باشن، طوری که پیشتر خودت سوال کردی در روستاها اکثرا سیلاب به وجود میآید، ما میتونیم بسیار عادی همیشه آبایی را که استفاده میکنیم بجوشانیم. آب وقتی که جوشانده میشه و باکتری، ویروس و فنگس‌های از او از بین میره، ما میتونیم از او به شکل درست و صحیح استفاده بکنیم. و یکی مسائل دنده آب است که مخصوصا امسال تقریبا یک سال پیش به اساس سازمان WHO به اساس گزارشی که دادن و من در جریانش هستم، است که واقعات ملاریا را در افغانستان صفر ساختن. اما از سال پیش به این طرف واقعاتش دیده شده در نواحی که در اونجا دندای آب وجود داره، شالیکاری وجود داره، مخصوصا تخار و بغلان و این مناطق قندوز جایی هستن که اونجا جای اندیمیک، جایی هست که به شکل اندیمیک ملاریا میتونه شیوع پیدا بکنه. و یکی از دلایلی و یکی از عواملی که میتونه ملاریا برای انسان ها مخصوصا در شهر و ولایت ما و شما انتقال بکنه سیلاب است و دندای آب است که پشی ملاریا میتونه در وجود تخم گذاری بکنه و از اون طریق به ما و شما امراض گوناگون مخصوصا مرض ملاریا رو انتقال بده. پس راه حلش چیست؟ این از خاطر از این گفتم راه حلش چیست که دندای آب ما دوا پاشی بکنیم.
و دولت اگر امکانات باشه و بتانه دور برای بسازد. مردم یک برنامه را به خاطر توزیع جالی پشه‌خانه توزیع بکنه در مناطق سیلاب زده که بسیار مهم است. غیر از مسئله ملاریا، بسیاری از امراض جلدی و امراض عفونی مثل هپاتیت، شاید شنیده باشین به صورت عموم که هپاتیت از طریق خون انتقال میکنه. شاید این سوال ما برای شما عجیب بوده باشه که چطور پشه باعث انتقال هپاتیت میشه. این قسمی است که وقتی که پشه میره یک ساحه‌ای را که او منتن با هپاتیت هست نیش میزنه، همون نیشش که منتن با هپاتیت است از طریق دندای آب پس دوباره میه برای وجود انسان نیش انتقال میزنه میکنه. و این در اصل همون انتقالی از طریق خون میباشه که واضح میتونه باعث انتقال شود. پس ما باید دندای آب بعد از سیلاب دواپاشی بکنیم و برای مردم عام ساحه سیلاب زده یا پشه‌خانه یا یک راه حلی برای ازی بسنجیم که ایجابی از این برنامه رو نمیکنه که در این مورد باید بحث بکنیم. بسیار زیاد تشکر دکتر صاحب. دکتر صاحب گرامی، در این بخش برنامه ما یک سلسله سوالات باشندگان محل را جمع آوری کردیم که از شما پرسیدن در رابطه به مشکلاتی که وجود داره در مناطق سیلاب زده و میریم در این بخش سوالات با هم میبینیم و بعد دوباره میایم سوالاتی از اونا را میگیریم و شما با پاسخشان بپردازیم. بسم الله الرحمن الرحیم. اسم ما شاپور بختیار است، یک تن از شهروندان ولایت تخار هستم. ابتدا سپاسگزار هستیم از شما که به این برنامه را پیش گرفتین و در این برنامه مهمان بسیار ارزشمند جناب دکتر فیض آقا حسین پور، یک جوان متعهد و یک دکتر ورزیده و صاحب توان در سطح ولایت تخار را دعوت دادیم. سوال ما این بود که چون سیلاب یک حادثه آنی هست و وقتی که در یک محیط جریان پیدا میکنه محیط را ملوث میسازه و دیدیم از سوال ما از جناب دکتر صاحب گرامی و ارزشمندی است که آیا مردم در محیطی که سیلاب آمده میتونه بدون از اینکه وقایع و یا مواد خوراکی یا مثلا میوه‌جات، سبزیجات اینا را بدون از اینکه به شکل اساسی بشویند از او استفاده بکنن، یا است که این هم برای فرداها خطرناک است؟ جان آقا منزاده هستم، یک تن از شهروندان شهر طالقان. خیلی سپاس و تشکر اول از رسانه و تلویزیون شما که واقعا در برنامه‌تون یک دکتر خیلی عالی و با فهم دعوت کردین که واقعا دکتر فیض الله حسنپور خیلی یک دکتر ورزیده بودن. و من یک سوال از جناب دکتر صاحب دارم که اثرات نامطلوب سیلاب بر انسان ها چیست؟ من جانب محمد امین فرزند مجیب الرحمن، یکی از دکانداران ولایت تخار. دیگه طبق برنامه‌ای که ما در تلویزیون نشر شده بود از سیلاب بود، دیگه سوال ما از دکتر سیبی است که چگونه وقت زمانی که یک سیلاب به وقوع میپیوسته و بعد از بعضی از امراض‌ها با وجود میاد، مثلا اسهال است، مثلا یگام مرضای دیگه، ما چگونه اون را میتوانیم جلوگیری بکنیم؟ عبدالستار سایس هستم، عضو انجمن شعرا و نویسندگان ولایت تخار و از بابت برنامه‌ای که شما سیگنالش قبلا داده بودین و امروز هم که به بازار آمدین و سوال جمع آوری میکنین، از دکتر صاحب حسین پور ما بسیار زیاد تشکر میکنیم که در برنامه تشریف آوردن و واقعا یک دکتر مجرب خوب است، قابل استعدادش قابل تشویق است و سلامت باشین. سوالی ما از آقای دکتر صاحب حسین پور در مورد امراض بعد از سیلاب ها، چگونه از این امراض میتونیم ما جلوگیری بکنیم؟ بسیار زیاد تشکر از بیننده های ما که برای ما سوالاتشان را مطرح کردن تا دکتر صاحب به این سوالات بپردازد. دکتر صاحب، خوب است که از سوال بختیار صاحب شروع کنیم که آیا مردم در محیط سیلاب زده
میتوانند از مواد خوراکی یا میوه‌جات استفاده کنند؟ بسیار زیاد تشکر از اینکه این سوال مطرح کردین و یک سلام خاص برای بختیار سید بزرگوار دارم. در مسیر سوالایتان یک قسمتش همی بود که چگونه میتونیم ما از حوادثی بعد از سیلاب جلوگیری بکنیم که یکی از چالش‌های ما و شما، یکی از چالش‌های مردم محل و یکی از چالش‌هایی که دولت با او مقابل می باشه، یعنی ما این مشکل هم میتونیم از دو تیف حل بسازیم. یک تیفی از این مشکلات ارتباط میگیره و مردم محل که باید خودشان مسئولیت بگیرن و یک قسمتی از این مشکلات مربوط میشه به دولت که در این مورد راه حل بسنجه تا ای که بعد از سیلاب و در جریان سیلاب مشکلاتی مردم از دید تغذی حل بسازه. از دید تغذی وقتی میگم کسی را که سیل میزنه خانه و کاشانه‌اش خراب میکنه، ما مثالایش بسیار زیاد داریم و از زمانی که سیلاب شروع شد مخصوصا در ولایت همجوار ما شما در ولایت بغلان ما دیدیم که همه هست و بودی بسیاری از فامیل های عزیز و گرامی ما و شما را با خود سیلاب برده بود، هیچ چیزی در خانهشان نداشتن و اونا به خاطر از اینکه تغذیه بکنن راهی ندارن مگر اینکه غذای منتن با سیلاب استفاده بکنن. اینال وقتی که اینمی مسئله طرح میشه باز برش راه حل هم میتونیم از طریق طرح سوال پیدا بکنیم، مثل میوه‌جاتی که در درخت‌ها وجود داره در اون مواقع. اینال خب ما یک مسئله را قبلا برای شما ذکر کرده بودم که قبل از واقع شدن سیلاب بعضی از حالاتی هست مثل تغییر آب و هوا، گرد و خاکی که میایه، اینی تو مسئله سبب میشه که خاک منتن و هوای منتن از یک ساحه به ساحه ما و شما بیایه و این همیشه رسوب بکنه در بالای درختها و میوه‌جات ما و شما. اینال اگر اینمی میوه منتن تناول شوه مطمئناً که باعث سرایت امراضی میشه که از او ساحه برای ما و شما انتقال یافته. پس به خاطر از این که خود در قدم اول میتونم بگم که همیشه یادتون بوده باشه ولو که یک ساحه دچار سیلاب هم نشده باشه، خوردن و تناول کردن میوه بدون از اینکه او ضد عفونی شوه مشکل است. چی برسه به وقتی که ما با تغییر آب و هوا و با سیلاب ها مقابل میشیم. در این وقت فوق العاده میوه چی که تمام غذاهای ما و شما منتن می باشه، پس راه حلش است که یا او را ضد عفونی بسازیم یا ای که از او استفاده نکنیم. از چی طریق دکتر سی میشه که ضد عفونی کرد؟ راه های بسیار ساده و راه های سهلی وجود داره که میتونیم از او استفاده بکنیم. ما کلورین در مراکز صحی محلی وجود داره که در وقت وقوع سیلاب دولت برای مردم را پخش میکنه. یک راه حلش است که ما کلورین بگیریم و آب را با کلورین یک جای بکنیم و میوه را در داخل ضد عفونی بسازیم و بعد استفادهش بکنیم. یا ای که بسیار راه حل عادیشی که نمک خودش یک ضد عفونی بسیار قوی است. ما میتونیم با مخلوط کردن نمک در آبی پاکی صحی یک ضد عفونی خوب پیدا بکنیم، بعد میوه را با او شسته میتونیم از او تناول بکنیم. تشکر دکتر صاحب. سوال دوم از امانزاده صاحب بود دکتر صاحب که اثرات شدید سیلاب برای انسان ها چی است؟ شما در سوالای گذشته هم در این مورد کمی صحبت کردین، خوب است کوتاه یک روشنی دیگه پرتین. سلام و عرض ادب دارم خدمت امانزاده بزرگوار. اثرات سیلاب به انسان ذکر کردن، چون من از جامعه صحی به حیث نمایندش به اینجا هستم و مسئله اقتصادی و مسئله مالی و مسئله اجتماعیش خوب است که یکی از نماینده های دولت و یکی از نماینده های بخش اجتماع بیان
مشکلات اجتماعی و مالی سیلاب زدگی. حالا ما مشخص روی مشکلات صحی بحث میکنیم. مشکلات صحی را امانزاده سید بزرگوار قبلا ذکر کردم که یک تعداد از امراضی روانی هستند که در اینمی مورد امراض روانی در بحث امراض سیستمیک و بیولوژیک قبلا بحث کردم و امراض روانی را بسیار کم بهش توجه شده. در هر جایی که سیلاب میآید در تمام نقاطش وهم و ترس به وجود میآید. ما وقتی که کلیپ و ویدیوهای سیلاب زدگان را در ولایات مختلف دیدم از دید روانی کاملا متاثر شدم. تقریبا 1 روز 2 روز از دید روانی به هم ریخته بودم. اینال شما فکر بکنین که اگر خود ما با سیلاب مقابل شویم، غیر از اینکه مشکلات مالی و جانی به ما مقابل می شود، از دید روان برای ما استرس، افسردگی و امراض روانی پیدا می شود که در همین مورد دولت باید کاری بکنه. دکتران بخش روانشناسی و دکتران بخش عصبی باید به ساحه اعزام شوند و در کمپای صحی بینمی نوع امراض جوابگو باشند و اونا را از دید روانی باید همراهشان دید و بازدید داشته باشند و مشکلات بخشی روانی اونها را همراهشان مشوره بدهند. بسیار تشکر دکتر صاحب. دو بیننده دیگر ما هم در این مورد سوال کردن، محمد نعیم و عبدالستار، که بعد سیلاب چی امراض متوجه باشندگان او محل میشه که شما در این مورد صحبت کردین و اگر صحبت باقی ماندش در این مورد برای بیننده ها داشته باشین. سایز جان و محمد تمیم جان در مورد امراض اسهالات صحبت کردن و سوال کردن و سایز جان در مورد جلوگیری از امراضی که ناشی از سیلاب به وجود میاد صحبت کردن. در موردش اگرچه گپایی داشتیم که برشان انشاءالله که راه حلی برشان پیدا شده باشه و بتونن در این مورد برای مردم بعضی از معلومات را خودشان بدهن. دیگر تمام گپا در این مورد گفته شده و اگر به شکل اختصاصی دولت در این مورد در این قبال مسئولیت داره که آگاهی دهی از دید صحی داشته باشه و در ساحات سیلاب زده باید یک تیم صحی را روان بکنن که در این مورد برای اونا معلوماتی بیشتر بدن. تشکر دکتر صاحب. دکتر صاحب برمیگردیم به سوالات برنامه، این که چه مسئولیت ها مربوط به بخش های صحی میشه تا از شیوع امراض جلوگیری کنند تا بتونن برای سیلاب زدگان کمک های اولیه صحی را تامین کنند تا اونا بتونن استفاده کنند زمانی که سیلاب سرازیر میشه. طبعا برای اونا کمپای ایجاد میشه. چی نکات صحی، چی کارهای صحی برای اونا انجام شده در اون کمپا که بهتر است؟ سلامت باشین. اینم یکی از سوالات بسیار مهم و جاندار است که در این مورد خوب کردیم که بحث کردیم. اگرچه بسیار خوشحال میشیدیم که یکی از نماینده های ریاست صحت عامه می بود که در این مورد بعضی از نکات ارائه میکردن و ما به حیث یک کسی که عضوی از جامعه صحت افغانستان هستم تنها میتونم در این مورد بعضی از مشوره ها را بدم. چون یک قسمتی از این سوال شما را باید نماینده بخش صحی دولت باید جواب بده. اما اگر ما بخوایم به حیث یک مشوره چیزی را در این مورد اضافه بکنم ایسته که در چند قسمتی بسیار مختصر میشه این را بخش بندی کرد. یکی که ما با چی امکانات باید به ساحه برویم. یکی مسئله است یک تیم صحی که به یک ساحه سیلاب زده بروه چی امکانات باید داشته باشه. یک مسئله هست. یکی که بسیار مهم است مخصوصا که ما از رسانه هم اگر شنیده باشین و از دید علمی هم اگر
تحقیقات دیده باشین در اواخر مشخصا کل دنیا در جستجوی عزیز که سوخت فسیلی را تغییر بدن به سوختی غیری و سوختی که برای انسان و به طبیعت مضر نباشه تبدیل بکنن به اون. ایره وقتی مقابل شدن ایره چی سبب شد که ما خودمون تغییر بدیم از سوختی فسیلی به سوختی غیر فسیلی. یعنی فکر بکنین تا سال 2030 یا 35 ایالات کشور بریتانیا تصمیم داره که تمام خودروهایی که از سوختی فسیلی یا بنزین استفاده میکنن دیگه تبدیل بکنن به خودروها و موتورهایی که اونا برقی باشن. یعنی کلا اونا مناطقی نیست که بسیار سیلاب زده و مناطقی باشن که به این مشکلی سیلاب زدگی مقابل باشن، حتی که نیستن به این راه حل پیشنهاد میکنن. این به ما یک گپ میرسانه. این میرسانه که دنیا داره به طرف گرم شدن میره و وقتی که آب و هوا گرم شود در دنیا طبیعی است که سیلاب ها سرازیر میشه. یعنی من دقیقا میتونم از این تریبیون برای دولت و برای کسانی که مخاطب ما هستن از چوکات دولت میتونم مشوره بتون به حیث یک خردی جامعه صحت ای که دقیقا یک ارگانی مجزا و مشخص را دایر بکنن به خاطر از ای که از دید صحی بالای وقایای سیلاب زدگی به صورت مشخص کار شود و معلومات دهی شود. پس ما میتونیم بگیم که یک ارگان باید جور شود، یک تیم صحی باید جور شود که تیم صحی از ماسک و چپن و برق و حتی رادیو و تمام امکاناتی که برای یک احتمالات صحی را در نظر گرفته باید در نظر داشته باشن و قبل از اینکه سیلاب میآید باید تیم اعزام شود. چرا؟ چون ریاستی که مربوط به آب و هواست اونا باید پیش بینی بکنن که یک هفته بعد امکان داره در فلانه جای سیلاب بیاد و او باید در همکاری با ریاست صحت عامه یک تیم به ساحه اعزام بکنه. بسیار تشکر دکتر صاحب، خیلی ممنون از اینکه وقت دادین و حضور پیدا کردین در برنامه به سوی روشنایی و لطف کردین و همچنان بسیار تشکر از شما بیننده های عزیز رادیو تلویزیون ماه نو که تا این دم با ما بودید. وقت بر شما خوش. الله نگهدار. طفل ها پسران و دخترها اختیار عادت خوب توسط فامیل ها، توجه هم به صحت هم تعلیم و شفقت، تغذیه و خوراک ها نظافت هم به آنها